به نام خدا. سلام به همه دوستان گرامی. خب بالاخره رسیدیم به آخرین شیپ مودیفایر یعنی زیگزاگ. کسایی که تازه به جمعمون اضافه شدن حتما پلیلیست شیپ هفته فکر رو از ابتدا نگاه کنن، حتی اونایی که بلد هستن، چون که کلی نکات مهم و ظریف داخلش گفته شده که باعث میشه پایتون خیلی قوی بشه و جای دیگه هم میدونم که خیلی سخت گیرتون میاد. بریم سراغ شیپ مودیفایر زیگزاگ. بچه‌ها من این فایل پروژه چه انیمیت شده چه خامش رو داخل گروه تلگرامیمون گذاشتم، میتونید برید اونجا مراجعه کنید برای تمرین کردن این فایل رو دانلودش کنید. خب من یه خط اینجا دارم میام به شیپ مودیفایر زیگزاگ رو اضافه میکنم. چیز خیلی زیادی نداره، یه سایز داره که باهاش میتونید سایز زیگزاگتون رو افزایش بدید. گزینه دومش تعداد این زیگزاگ ها رو میتونید کم و زیاد کنید. گزینه سومش هم که میتونید اگه روی گزینه اولش باشه زیگزاگ ها به صورت نوک‌تیز هستن، اگه روی گزینه دوم باشه به صورت اسموث و نرم قرار میگیرند. خب من میذارمش فعلا روی همون گزینه اول باشه و حالا سایز موجی که میخوام رو تعیین میکنم. خب من یه تریم پس هم باید به این شیپ هم اضافه کنم و یه کمی از این خطم رو محوش کنم. حالا بهتون میگم چرا. مثلا من اینجا استارت رو که حرکت بدم از انتها این خط من محو میشه. خب مثلا تا اینجاها این خطم رو کاتش میکنم که کوچیک بشه و بعد میخوام با این آفسته اینو حرکت بدم که این موجه به وجود میاد. حالا جلوتر دقیقتر بهتون میگم که چه اتفاقی میفته. فقط اینو حواستون باشه اگه موجتون مثلا اینجا سرش رو به بالا هست، وقتی تیم پس رو اضافه میکنید حالا اونجایی که نوکش به سمت بالا هست سعی کنید قطع بشه، چون لوپتون به هم میخوره اگه این شکلی نباشه. اگه سر موجتون مثلا اینجا به سمت پایین بود، تیم پس رو تا جایی بیاید که اون موج پایینی قطع بشه. مثلا من اینجا سرش به سمت بالا هست، مثلا تا اینجا میام و موجم رو تریم میکنم، قطعش میکنم. عددش روی 20 هست، به نظر مناسب باشه. بعد که این کار رو انجام دادید بیاید موجتون رو بیاید به سمت وسط قایق که وسط قرار بگیره و بعد کنترل آر رو بزنید. دو تا خطکش بهتون میده. ابتدا و انتهای موجتون رو خطکش بذارید برای اینکه این لوپش با تغییر دادن پوزیشن میخوایم به هم نخوره. خب توی قدم بعدی میاد روی آفست تریم پس و پوزیشن کل لایه کی فریم میزنید. یو رو میزنم دوتاش نمایش داده بشه. میام روی 15 فریم و آفست رو جابجا میکنم. ببینید از اینجا من جابجاش میکنم تا حدی که ببینید اینجا نزنه بیرون. میبینید اینجا میزنه بیرون، اینجا نزنه بیرون، تا آخر میبرمش. ببینید اینجا که میذارم این تهش خراب میشه و یه کمی که این رو حرکت میدم که این ور درست بشه، خب این ور میزنه بیرون. این برای اینه که اون تریم پس من برگردم داخل تریم پس، این استارت رو مثلا 20 هست بکنیدش 21 که این درست بشه، یعنی این آفسته درست بشه. وقتی این خطه تا اینجا تریم میشه آفست از این ور نزنه بیرون. خب این جلو اومدن آفست رو شما باید با پوزیشن جبران کنید. یو رو دوباره بزنم، اینو میاد با پوزیشن دقیقاً میذارید اون ابتدا انتهای خطی که بود. حالا من تریم پس رو چون تغییر دادم 21ش کردم، یک کمی ابتدا انتهای خطم به هم ریخت. حالا تقریباً همون حد رو براش قائل میشم. اوکیه. الان ببینید این موج من به این صورت داره حرکت میکنه. خب میام به این آفست و پوزیشن اکسپرشن لوپ اوت رو میدم از موشن تولز پرو. فقط کافیه کلیک کنید و اگه این رو بزنید اکسپرشن لوپ اوت سایکل رو بهتون میده. اگه آلت رو بگیرید پینگ پونگ رو بهتون میده. من فعلا سایکل رو لازم دارم، به هر دو این لوپ رو میدم. ببینید به همین صورت اون لوپتون ایجاد میشه. خب الان دیگه زیگزاگم رو میام میذارم روی اسموث گزینش رو که حالت موج بهتری بگیره. ابتدا و انتهای استروک رو هم به صورت گوشه گرد میگذارم. خب این موج من با استفاده از زیگزاگ ایجاد شد. توی مرحله بعدی من میخوام این موجم رو کپی کنم. ببینید اینجا خیلی مهمه. اگه شما بیاید کنترل دی بگیرید از موجتون و همین جوری بیاد این رو حرکتش بدید، کلا انیمیتتون میریزه به هم دیگه. چرا؟ چون که روی پوزیشن شما کی فریم زدید. خب
یکی از راه حلاش اینه که بیاد روی کیفریم آخر پوزیشن تمام کیفریم های پوزیشن رو کلیک کنید و این رو با کلیدهای جهت‌نما بیاید به سمت پایین. و الان من میخوام موجم بزرگتر بشه. الان ببینید مشکلی وجود نداره، ولی چون میخوام موجم بزرگتر بشه، عریض‌تر بشه، ناچارم از اسکیل استفاده کنم. اسکیل رو که اینجا زیاد میکنم، اون لوپ من میرزه به هم دیگه. میبینید یک درجای اینجا میزنه. پس این روش اصلا مناسب نیست. من این رو پاکش میکنم. روش دوم چیه؟ از لایه‌تون کنترل دی بگیرید. این روش خیلی راحت تره، خیلی از اوقات جواب میده. و روی لایه‌تون کلیک کنید، یک نال بهش وصل کنید. این ناله چون هیچ انیمیت روش رخ نداده، شما هر کاری بخواید میتونید باهاش انجام بدید. الان این نال رو من میفرستم پایین و اسکیلش رو هم میام اینجا بزرگتر میکنم. میبینید که اصلا لوپش به هم نمیریزه. خب یه کمی موجم رو درست راست میکنم، میارمش به سمت راست. و چون از پارامترهای ذاتی شیپ استفاده نشده، توی اوایل دوره گفتیم وقتی اسکیل رو زیاد میکنید استروک هم قطرش زیاد میشه. به خاطر همین بیاید اینجا از لایه اصلی، دیگه نال رو ما نیاز نداریم، پاکش کنید. از لایه اصلیتون بیاید قطر استروک رو به اندازه استروک اون موج اولیه کنید. انقدر به نظرم خوبه. و این از موج دوممون بریم سراغ موج سوم. دوباره همین کار رو تکرار میکنم. کنترل دی میگیرم، نال وصل میکنم و میبرمش به سمت بالاتر. بهتر بود که من این رو پاکش کنم. بهتر بود که از موج اولم من کنترل دی بگیرم. کلا موج کوچیکه رو میخوایم بفرستیم پشت قایقمون. میذارمش زیر همه لایه ها، نال رو بهش وصل میکنم، میارمش به سمت بالا و اسکیلش رو کم میکنم. قطر استروکم به تب کم میشه. نال رو دیگه لازم ندارم و میام استروک رو قطرش رو یکم زیاد میکنم که به هم دیگه بیان. این شد از 3 تا موجی که من اینجا تونستم به وسیله زیگزاگ و اون ترفندی که گفتم بسازم. توی مرحله بعدی من میخوام که این زیر قایقم مشخص نباشه دیگه. این الان مثلا توی یه دریا قرار گرفته. ترفندی که میخوام بزنم چیه؟ میخوام آلفا متش کنم، یعنی این قایقه اونجایی که این موج قرار داره نشون داده نشه. به خاطر همین از موج 1 میام کنترل دی میگیرم و میام داخل لایه هاش شیپ رو باز میکنم. من فیل رو چشمش رو میگذارم و استروک رو حذف میکنم. قدم بعدی اینه که بیاید تریم پس رو هم شما حذفش کنید و بعد روی پس شیپ کلیک کنید، ابزار پن رو بردارید و این شیپتون رو گسترش بدید. روش که کلیک کنید از همونجا دوباره پستون کشیده میشه. من این پسش رو گسترش میدم این شکلی، ولی زیگزاگ رو حذف نمی کنید چون این موجه با موج قبلیه باید یکی باشه. الان ببینید چه اتفاقی میفته. موجها یکی است ولی لوپش ریخته به هم دیگه که خیلی مهم نیستش. این شکلی که شد، الان میاد که لایه قایق رو داخلش آلفا مت میکنید. فقط اینجا من باید، چون لایه قایق من 3-4 تا هست، همه اینها رو میگیرم، کنترل شیفت سی رو میزنم و پریکامپش میکنم. حالا پریکامپ رو چیکار میکنم؟ آلفا اینورس میکنم داخل این موج فیلداری که اینجا ساختیم. تاگل سویچ رو میزنم، بخش ترک مت برای من باز میشه و این رو میگیرم میندازم روی موج 4 و اینورسش میکنم. به همین شکل من این موج 4 رو اسمش رو تغییر میدم به مت. به همین سادگی دیگه اون قسمت پایینی قایق ما مشخص نیست. حالا دیگه بریم سراغ انیمیت قایق. من پریکامپی که اینجا ساختم، یعنی تمام لایه های قایق رو که اینجا پریکامپ کردم، میبینید پریکامپش به اندازه پریکامپ اصلی من هست. داخل انیمیت اون مشکل ایجاد نمیشه، ولی خب یک کمی روی اعصاب هست که این لایه‌تون انگار اندازه پریکامپتون هست. برای اینکه لایه پریکامپتون اندازه خود قایقه بشه، روش دستی وجود داره، روش موشن تولز پرو هم وجود داره. روی پریکامپتون که کلیک کنید، این گزینه رو که بزنید، میاد پریکامپتون رو به اندازه لایه های داخلش میکنه. الان ببینید روش که کلیک میکنم، اندازه پریکامپ من دقیقاً شده همون اندازه لایه های داخلش. بهتر میتونم انیمیت رو الان انجام بدم. روی روتیشن و پوزیشن من میخوام کی فریم بزنم. در ابتدا پوزیشن رو میکشم عقب و میرم روی ثانیه 1 و پوزیشن رو میام به سمت جلو.
تا اینجا خوبه. و روتیشن رو هم ابتدا میخوام که وقتی میاد به سمت جلو سرش به سمت بالا باشه، مثلا منفی 16، ببینم چه شکلی میشه. اوکیه. و انتها سرش به سمت پایین باشه، یعنی 16 تا به سمت پایین باشه. خب این شکلی میشه. دوباره کی فریم های اول رو برای اینکه لوپ بشه میام اینجا کنترل C کنترل V میکنم. خب این حرکتش اصلا جالب نیست. من میام ابتدا اینها رو ایز میکنم و این شکلی میشه. کد اکسپرشن لوپ اوت هم بهش میدم. از اینجا حالا چه سایکل بدید چه پینگ پونگ بدید فرقی نمیکنه، چون من اینجا کیفریم اول رو انتها هم کپی کردم، خودش پینگ پونگ هست. ولی خب اگه 4 تا کیفریم رو داشتید آلت کلیک کنید روی این پینگ پونگ بهتون میده، ولی اگه خودتون پینگ پونگ رو ساختید دیگه لزومی نداره، فقط کلیک کنید که لوپ اوت سایکل رو بهتون بده. در مورد لوپ سایکل و پینگ پونگ و اینا پست دارم داخل کانال که لینکش رو داخل توضیحات میگذارم. خب اینم از لوپش. باز میبینید که جالب نشده. اینجا باید به یکی از قوانین انیمیشن رجوع کنیم، قانون اوورلپینگ، که اگه شما بیاد بین روتیشن و پوزیشن یه چند فریم آفست بدید، میبینید حرکتتون خیلی خیلی جذابتر و قشنگتر میشه. الان مثلا من 5 فریم اینجا آفست دادم، مثلا اگه آفستشو بکنم 10 فریم ببینم چه شکلی میشه. بهترم میشه. از این حرکت خوشم میاد. اوکی اینم از این. و دیگه حالا برای انیمیت های ثانویه که جزء اونم قوانین انیمیشن هست میتونید این لنگر رو هم حرکت بدید که حالت بهتری بگیره. من داخل پریکامپ قایقم میشم و هم میخوام این پرچمه رو انیمیت کنم هم لنگر رو. اول میام روی فلاگ که پرچمم هست ببینم تبدیل به شیپ افتر افکت میشه. تبدیلش میکنم اوکیه، میبینم که اوکیه. این لایش رو پاک نمی کنم، اینو شای میکنم که حالا شاید بعدا لازمم شد. روی لایه شیپش میرم و بهش ویگل پس رو اضافه میکنم. میخوام یک کمی این پسش بازی کنه، حالت باد زدن به این پرچمه برای من رخ بده. بهش اضافه میکنم. 2 جلسه قبل در مورد ویگل پس صحبت کردیم و ببینم این شکلی خیلی زیاده موجهاش. این رو میام میذارم روی 7 و این رو هم میذارم روی 4. دیتیلش رو میذارم روی 4. همین حرکت کم رو داشته باشه برای من کفایت میکنه. میتونه از افکت ویو وارپ هم استفاده کنید. برای حرکت لنگر هم میاد شما روی اول لنگر کلیک میکنید، انکر پوینتش رو میذارید این بالا که برای روتیشن حالت بهتری پیدا کنه. روتیشنش رو فعال میکنید، کی فریم میزنید. فقط کافیه که حرکتش رو با حرکت این کشتیه اوکی کنید. من برمیگردم توی پریکامپ اصلیم. ببینید توی فریم اول این کشتی به سمت بالا داره میاد، نوکش میاد به سمت بالا. خب به تب این لنگره باید بیاد به سمت پایین دیگه. من همینو میسازمش، این چیز خیلی سختی نیست. این از روتیشن اولمون. میرم جلوتر روی کیفریم وسط پوزیشن. این سر قایقه اومده به سمت پایین، به تب این لنگره هم میاد به سمت پایین. این CTI دیگه همونجا قرار گرفته. من این لنگر رو میارم به سمت پایین. همین دیگه. کیفریم آخر رو هم که دیگه تکراری هست میام اینجا کیفریم اول رو کنترل C کنترل V میکنم و اینها رو هم ایز میکنم و کد اکسپرشن لوپ اوت رو هم بهش میدم که همچین انیمیتی پیدا میکنه. برمیگردم توی کامپ اصلی و چکش میکنم. الان خوبه. الان حرکت لنگر دقیقاً در راستای حرکت قایق قرار گرفته.